أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا علي بن الحسين الإمام السجاد عليهم الصلاة والسلام. عرض سلام و ادب انت خدمت. السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله أتي روزان باید پی اعمال عبادات کن خدا یرسان مزاد پس کری درگاه لا گنمی کن قبول بو بحق امام سجاد علیه السلام واسطه کرد که دی فردمو چنل زینو مناسب شست چون چک حقوق تو د چک خدا نه نسبت لا متی شس نشلون نه نسبت لا ینکن نه نسبت لا امام سجاد علیه السلام اس ملبسون ستان دیونی بارن چون چک نتانا آشنایی چوک چروک و دیونی کا عمل چوک دی هدف پو انشاءالله گنمی نظر نگود ولذا ضرب مرگوشا رنگ رسوا د چک اهمیت پو انشاءالله ارتقفش جا که نتانا حق غبچو امام فقپوس کسل ملبشاچت لیکن تقریبا حق الله چیود حق الناس ریگود زرچاو متپاتا چی زره یود چی موله یود زربان دیشتیان رگنا به اطلاع یود ولذا گنگمس غنیمت شست دی فردموچن الزیانوک دی فرصت په خدا استانس پی و انشاءالله دی مطالب حقا و غتا زرچا سومی گنچا سومی دی کورزات پلا الحمدلله. رساله حقوق امام سجاد معروف رساله حقوق زره که امام است دی حقوق سو مزربنا ظاهرا منگا چگیون سے امام فقه پیکنا حقوق طلب بسچس که بعض علماء مولد کری خاص صحابون نجچگ ابو حمزه ثمالی فقه پین کن که حقوق انسانی که چیود زره دی بارن طلب بس بانا حضرت فقه پوز کسلموس اعلم رحمک الله کران شس خداز کریکا رحمت پبستانشک رحمت دکش کریکا ان لله علیک حقوقا من تقصنا خدا ارسان مزاد به فرض کری که حقت یود محیطتا بکا فی کل حرکت تحرکتها حقوقت یود کری که مسلط بسه احاطه نکهت یود گا حرکت چینوک ده چنگتس حرکت بتن و او سکنت سکنتها یا سکونت چگنه کلچیگ ملسیگ دکچیگ اختیار بدنا او منزلت نزلتها یک منزلت نه یک سکونت نه دکچیگ منزل چی اختیار بدنا کتو او جارحت قلبتها یا اعزان جوارح نشس نشلوی ده چی حرکت تنگتس دیون کولتن و آلت تصرفت بها گا آلت چی نه ابزار چی وسیله استفاده بسدون کول بچتن گچوک حالت چی این دی حقوق کری که مسلط یود و احاطه بسه کت یود زره پچانا مولای فقپوز رحمک الله زره خطاب بس دی شخص پولا که ظاهرا ابو حمزه ثمالی فقپو کوئی فقپولا خطاب بید لیکن عزیزان کن دیرین چند کنی مخاطب پو منگا چی کرنگ مخصوص این نسانا دی شخص پولا زر سد نسانا دیرین چند کنی خطاب پو منحصر نا خلاصه شجمین دی شخص پی بارنو بلکه تمام دی رساله حقوق امام سجاد پو نینکن نازرکن مطالعتن کن تمام گنگمی فرس مخاطب بس این امام فقه دی خطاب پو شامل چچا این رحمک الله رحمت دکش کنتکا که دی حقوق شس پرگوس چاند دیو مخصوص من ابو حمزه ثمالی فقه بلکه اصحاب ایمان بسنگسکت یرنگ ننگی فرس که دیرین چند کن مت پیدین امزاون انوک زندگی بچا اینن دی خطاب پو حقیقت که غتی فرسین و الا اصحاب ایمان دیرین چند کن ننگیمبو هم جوار نه هم نشین سونس زندگی بکن کن لا علم نه کمالی لیکسی نه عالی نه تسلوکس درجات کنی که تونیود کن این و چندان بحث و دی چیزات کن ضربه که انچنان کنها ضرورت مت کنین
لیکن گاه دی سوال په ذهن نگیوت پنا غتی فریسان دی سوال پیون نکتو خود دیرین چند معصوم په مبارگی زبانی کنا مصبیت پی نفس دینا عین جواب پخورن غتی فریسان تھنچو تو حلا زربا و فریس گاه سوال بیتا اصحاب ائمه یا چونچک اجمال په تفصیلی که کنتستریت پی میگنا سوال بیت پا و تا اینکه امام ازدیانا ملکن پخورن غتی فریس تھنچو تو و معیار حجت پسن غتی فریسین قول امام علیه السلامین ولذا دی فرض دی حجت ان مید پی سان بکسل پونتی فرض نقل بو پشانه یرنگ ننگا توجه دو پرگوس کی دو صرف دی شخص خاص پی فرض من متنگنگ می فرض امام اس کسل مولد خدای فرض حقوقت یود کنتی که کھت یود مسلط یود کی گا حالت چن ان ناغین چی حرکت بین یود چک چی سکونین چک گا اعزان جوارح چک گا چک چی کولین یود نگتو گا حالت چن ان نسانا دی حقوق كنتي طرف لا متوجه يود وديك أنا كسل مولد وأكبر حقوق الله عليك ما أوجبه لنفسك تبارك وتعالى من حقه الذي هو أصل الحقوق ومنه تفرع خداي حقوق نيانوغنا سق بسك چو حق بو كران إنساني کا ده حق نين کی خداز کھری منگ نواجب بسد کری کا حقوق امام سجاد اس قسم نیست که تقسیم بد بعض حقوق خداز غتی که واجب بسد کھری ذات پہ فرض بعض حقوق انسانی که واجب بسد خود انسان کھری فرض گا حق پہ انداغین تمام حقوق گنگما حق اللہ حساب چچائین دیو من خدای حق مچک من یود مد خدای حقوق گسترده یود وسیع یود حق تزگاه حتی حق الناس ضرب متا ادی حق الناس کنه انو این نسانا خدای رسمزاد به حق یود حق الناس نه حق الله زیر مقابل لکن جین لیکن معنا پدومین کی حق الناس انو خدای حق مد نه دیانا میونی چک چی کده چک حق چی قرار تانسیوتن ادیونی این نسانا خدای رسمزاد بل حق یود دوچیا ضربنا حقوق اعتبار بکن دی حقوق لا ارزش تنگن بخورن تأسیس نه امضا بکن پسین خدای تبارک و تعالی اگر خدای امضا مدنا خداست تأسیس ما بنکتو دی حقوق لمن اعتبار مد ارزش مد ولذا حق الناس حتی حق الله بسن چچا این زرنگ تنگ ده چی یون بسون ستنگ دو سوس چچا بستنگ سین خدای تبارک و تعالی جو بنابراین گا حق چی حقیقت نا اعتبار چچسمین دول ارزش تبچمین مگر خدای تبارک و تعالی امضا بس مقرر بس مدپا این من تنگ من خدای حق مد کنچنگ من یود مد گا حقوق چیانو خدای حق یود ولذا امام فقه پس کسل مولد و اکبر حقوق الله علیک خدای حق کنیان نسق بسی چو توز دیدی که نرتقفه شد تمام حقوق خدای حقین لیکن خدای سق بسی چو حق بو ما اوجبه لنفسه تبارک و تعالی دچک خداز کری منگ نواجب بستن کرن انسانی که دوین من حقه الذي هو اصل الحقوق کی ده حق پو دو چوز حق چگین تمام حقوق گنگمی اصل نریشن پتک پو دینا حق پوین چانا حق الله تمام حقوق گنگمی ریشن پتک پو حق الله ادی حق پوین کی خداز کھری منگ نغتی که واجب بستان ستان ومنه تفرع ودی حق پو اصل و اساس ادی شتان باقی حق فرع چچاین شاخه بین چاین این گنگما فرعین دی حق گنگمی پتک پو حق الله ثم اوجبه عليك لنفسك خدای کنا دی حق پو چھو این کی خداز کری کا واجب بستان لنفسك کری منگنا توز ده حقوق اسمیز بیت ده کنا کسل مز من قرنك الى قدمك على اختلاف جوارحك خداز انسانی کا واجب بست خود انسانی فریض دو انسانی گوی کنه تنگ سے کنگ مچق پا شس نشلو ده چک مختلف شو تنگ ادیونی حساب بے که
خدا از حق تو قرار تن بشاسون سے دیکھنا امام ارسین کیوں ماتیمیک پولان خدا از دیکھ حق تو یود نیکان حق تو تانسید دی زبان پر نسبت لحق یود کان مال لقپا دون نسبت لحق یود اعزان جوارح کن تمام کان من نسبت لحقوق تو یود دی حقوق کان ما اشاره بسنا امام اسکسل مولد دون غزدری هممت توبا لمن اعانه الله خوشبختین خوش نصیبین ده شخص پو که خدا ارسان مزاد پس خواه کمک نا رخص بتن على قضاء ما اوجب عليه من حقوقه تخفش جوید دی حقوق ادا باید پوسان توفیق الهی کدت یود خدای رخص چارگوشا خدای مدد چارگوشا خوش نصیبین سعادت من این دسو چکن که خدا از رخص بتن توفیق تن دی حقوق ادا باید پیکا خدا از توفیق تن کن خوش نصیبین عزیزان کن دی حقوق گنگمار چین آخر لا امام اسکسل مولد فهذه 50 حقا پس دیو حق غبچو امام اسکسل مولد محیطا بکا لا تخرج منها في حال من الاحوال حق غبچو کری که کھت یود شامل حال یود و مسلط یود که گا حال چنو گا حالت کنانا گا حال چنو کران دونشی تنو باهر چاین جمین ده حق ادا بار وشاین یجب علیک رعایتها ادونس رعایت نسترونلوس بکری که واجبین والعمل في تأديتها ادون ادا باید پی عمل چار وشاین والاستعانة بالله جل ثنائه و خدا ارسان مزاد پی کنا کمگنا رخصان چل بر وشاین پشان حق غبچو که امام اسکسل مولد نتی که احاطه یود کھت یود شامل یود گا حال چنو دونی شیطان باہر چھائیں زمین ادا بار وشاین و ادا پسن خدای کے نہ رخ سل بر وشاین و خوشا بحال کسانے کی خدا از خوان توفیق تانستان دے حق کن ادا بار پہ کا چھانا اولین قدم پوانتی چی شاروز دے حق کن شس پر روز دے انشاءاللہ اس کے کنا دے حق کن چین زرباوگار رن ررے اولی کا حق اللہ ہے کہ سق بسک تمام حقوق نے اصل نہ جڑ نہ پھٹک پینا دے کنا تس شروع بید خود امام سجاد واسطہ کرد خدا یا بحق امام سجاد دی حقوق غچا شس پید پی غچا زرچا چھاید پی غچا عمل چھاید پی و ادا بچ چھاید پی توفیق شزد بس اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان برحمتك يا ارحم الراحمين التماس دعاء